فصل 64 کتاب هنر شفاف اندیشیدن میگه که تو سال 1948 برتان فورر، روانشناس آمریکایی، چند خط جمله از ویژگی‌های یک شخص رو به صورت کاملا اتفاقی و شانسی به دانشجوهاش میده و از اونا میخواد که ببینه این جملات چقدر شخصیتشون رو توصیف میکنه. دانشجوهاش به این جمله ها امتیاز 86% رو میدن. یعنی جملاتی که کاملا رندوم و بی ربط بودن تونسته بودن شخصیت 86% دانشجوها رو درست تشخیص بدن. حالا جمله ها چی بودن؟ مثلا این که تو به تفکر مستقل خودت افتخار میکنی. خب کیه که خودشو یک مدیر بی‌عقل بدونه؟ یا اینکه وقتی با مرزها و محدودیت‌ها احاطه میشی احساس نارضایتی میکنی. خب اینو که کاملا مشخص همه ما ناراحت میشیم. اما هدف فورر از این کار چی بود؟ اینکه علوم جعلی مثل طالع‌بینی، کف‌بینی، آموزش چشم سوم و چیزای دیگه با همین روش کلیگویی که هیچ کدوم هم بار معنای منفی ندارن میتونن جوری حرف بزنن که شما بگید این که تک تک زندگی منو میدونه. اینقدر این موضوع معروف شد که بهش اثر فورر هم میگن. اما همین اثر فورر دنیای امروز ما رو هم قبضه کرده. این اینستاگرامو که وا می‌کنی همه دارن بهت یه چیزی یاد میدن. دیگه کسی نمونده که یاد بگیره. همه میخوان به زور تو رو موفق، خوشگل، پولدار و مستقلت کنن. فقط یه جای کار خیلی عجیبه. گویا این آدم‌های خیرخواه که از قضا پکیج فروش هم هستن، اینقدر عاشق و دلسوز مان که حاضرن با 95% تخفیف کل آموزش‌های طلاییشون رو به ما بفروشن. بیا بعدش مردم میگن دنیا جای بدی شده. نمیبینی چقدر آدم خیرخواه وجود داره؟ خارجی‌ها ضرب المثلی دارن که میگه too good to be true. یعنی یه چیزی انقدر خوبه که نمیتونه واقعیت داشته باشه. از نظر روانشناسی وقتی انسان تحت فشار قرار بگیره، دقت تصمیم گیریش تا 45% کم میشه و طبیعتاً یک میانبر و دروغ شیرین رو به مسیر درست ترجیح میده. مثلا بیشتر از یک قرنه که از روش کلاهبرداری پانزی داره میگذره، ولی هنوزم کوروش کمپانیای میان و میرن و این نشون میده که سیستم همونه ولی پوستش عوض میشه. این که بیایم این شیادها رو متهم کنیم و تک تکشون رو شناسایی کنیم کمی بی‌انصافیه. بالاخره وقتی که یک پستی توی اینستاگرام میبینید که نوشته اگه میخوای تا هفته دیگه SMS میلیاردی برات بیاد فلان کلمه رو کامنت کن و میبینی که 100,000 نفر اون کلمه رو کامنت کردن، نشون میده که تا تقاضایی نباشه عرضه‌ای هم وجود نخواهد داشت. این افراد وجود دارن چون مردم دوست دارن این افراد وجود داشته باشن و حتی بهشون پول میدن. این یکی از 5 مورد سوگیری‌های اشتباه مغز ماست که افراد شیاد به راحتی میتونن ازش سوء استفاده کنن. بیایید امروز به کمک کتاب هنر شفاف اندیشیدن نوشته آقای رولف دوبلی چند تا از خطاهای شناختی رو بررسی کنیم. من سید پور هستم و به یک ویدیو جدید از کانال قدرت کلام خوش اومدید. شماره 2. حاضرید توی یک بازی شانسی 10 میلیون دلاری شرکت کنید که احتمالش 1 نفر تو 100 میلیون نفره، یا 10,000 دلار برنده بشید که احتمال پیروزیش 10 برابر قبلیه. ذهن توی این حالت احتمالات رو دست کم یا حتی اصلا نادیده میگیره. میگه من که میخوام ریسک بکنم بذار روی 10 میلیون دلار انجامش بدم. تو سال 1972 توی یک آزمایشی به گروه اول گفتن که بهتون یک شوک الکتریکی میخوایم وارد کنیم، ولی به گروه دوم گفتن که احتمال اینکه این دستگاه بهتون شوک بده 50% و طبیعتاً پیش بینی میشد که سطح استرس افراد دسته دوم کمتر باشه چون توی 50% مواقع شوک دریافت نمی‌کردن، ولی نتایج اضطراب و استرس هر دو گروه یکسان بود. جالبه که بعداً احتمال 50% گروه دوم رو کم و کمتر کردن تا حتی رسید به 5%، ولی بازم نتیجه کماکان فرقی نداشت. دسته دوم جوری استرس داشتن که انگار مثل دسته اول هر دفعه قرار شوک دریافت کنن. این آزمایش نشون میداد که ما به بزرگی یک اتفاق واکنش نشون میدیم، مثلا همون پول جایزه یا حجم الکتریسیته، اخبار جنگ یا حتی پاندمی، ولی ما به احتمال وقوعش واکنش نشون نمیدیم. به عبارت دیگه ما حسی نسبت به احتمالات نداریم. سر همینه که مردم به راحتی میتونن توسط افراد شیاد فریب بخورن. فقط کافیه وعده بهشون داده بشه که بیش از حد بزرگه. حتی اگه احتمال رسیدن بهش 0 باشه، باز هم توجه اصلی به بزرگی اون اتفاقه، نه احتمال اتفاق افتادنش. به این خطای شناختی میگن نادیده گرفتن احتمالات. اما افراد سوء استفاده‌گر این خطای شناختی رو به تنهایی انجامش نمیدن، بلکه مربوطش میکنن به یک باور اشتباهی که به راحتی آدما رو فریب میده و اون شماره 3 یعنی خطای کم بوده. اجازه بدید این موضوع رو با یک حکایت کوتاهی توضیح بدم. میگن ملا نصرالدین یه خر مریضی داشت که میخواست سریعا بفروشتش. رفت توی آبادی و بازارگرمی کرد و کلی الاغش رو تعریف کرد. قیمتش هم گذاشت 10 سکه، در حالی که ارزش واقعیش 20 تا بود. اما با این شرط که نفر 1 سکه میدید تا اسمتون رو بنویسم و شانسی اسم هر کسی در اومد الاغ برای اونه. 100 نفر پول دادن و برنامه اجرا شد.
برنده با خوشحالی الاغو گرفت و برد. چند روز بعد با اعتراض پیش مولانا نصرالدین اومد و گفتش که الاغ مرده. یک سکه‌شو پس گرفت و رفت. اما این وسط هم فروشنده راضی بود، هم اون خریداری که الاغش مرده بود و همون 99 نفری که با یک سکه خواسته بودن که شانس خودشون امتحان کنن. اما فرقش اینجا بود که یکی این وسط 99 سکه گیرش اومده بود. این داستان هم خطای کم بود و هم خطای شماره 2 رو داره نشون میده. بارها شده که شما موقع پیشنهاد و تبلیغ چیزی با این مواجه شدید که تعدادش محدوده. آقای رولف دوبلی توی کتاب میگه که قدمت خطای کم بود به اندازه تمدن انسانه. هرچی چیزی کمتر باشه ما معمولا نسبت بهش حریص‌تر میشیم و قیمتش هم بالاتر میره. رومی‌های باستانی جمله‌ای داشتن که میگفت کمیاب با ارزش است. و سر همینه که وقتی با آخرین شیرینی توی جعبه میرسیم لب و دهنمون آب میفته. خطای کمبود شما رو تشویق به اقدام میکنه و فومو یا همون ترس از دست دادن رو درونتون تقویت میکنه. این موضوع حتی توی روابط هم انجام میشه. معمولا افراد سمی جوری رفتار میکنن که شما همیشه یک حس وابستگی به خاطر ترس از دست دادن به این افراد داشته باشید. شماره 4. مغز ما یه ماشین ارتباط دهنده است. مثلا اگه شما یک میوه ناشناخته رو بخورید و بلافاصله مریض بشید، تو آینده دیگه سمتش نمیرید. اگر توی یک روز بارونی بهتون یه خبر بدی برسه، شاید دیگه از روزهای بارونی خوشتون نیاد. شاید شما فکر میکنید که یک پیرهن یا یک کفشی دارید که براتون خوششانسی میاره، چون تصادفاً وقتی که اونو پاتون کردید همه چی وفق مراد پیش رفته. به این اتفاق میگن انحراف ارتباطی. جایی که ما ممکنه چند تا عاملی که هیچ ارتباطی به هم ندارن رو به خاطر یک تجربه مشترک به همدیگه ربطش بدیم. ایوان پاولف، دانشمند روس، اولین کسی بود که در مورد این پدیده داشت تحقیق میکرد. اون وقتی میخواست به سگ‌ها غذا بده از یک زنگ استفاده میکرد، ولی بعد از مدتی متوجه شد که وقتی زنگو میزنه بدون اینکه به سگ‌ها غذا بده، اونا بزاق دهنشون بیشتر ترشح میشه، چون اینجوری شرطی شدن که صدای زنگ یعنی غذا. حالا از همین انحراف ارتباطی میتونن به راحتی برای ساختن 1000 تا خرافات و سوء استفاده دیگه استفاده بکنن. اینقدر مثال زیادی که واقعا گفتنی نیست، ولی خواهشی که از شما دوستان دارم اینه که تجربه خودتون رو بنویسید که توی ویدیوی بعدی که درباره اینجور مسائل بود بیایم این کامنت‌ها رو با هم بخونیم و دلیلاش رو بررسی کنیم. شماره 5. بذارید یه سوال عجیب بپرسم. آیا حاضرید ژاکت تازه شسته شده دیکتاتور مخوف تاریخ رو به تن بکنید؟ احتمال زیاد نه. درسته؟ خب چرا؟ حتی یک مولکول از اون شخص هم توی این کت نیست و نه حتی این که با پوشیدن این کت شما کارهای اون فرد رو دارید تایید میکنید، ولی انجامش نمیدید چون دچار خطای سرایت شدید. پاول رازین و همکاراش توی دانشگاه پنسیلوانیا یک آزمایشی انجام دادن. بازی ساده دارت. بزن وسط هدف. همین. ولی بعد از اینکه شرکت کننده این کار رو انجام دادن، ازشون خواسته بود عکس یکی از عزیزان رو با خودشون بیارن و اونو بچسبونن به وسط دارت. و بعدش ازشون خواستن که دوباره پرتاب انجام بدن. چه اتفاقی افتاد؟ انگار یه نیروی نامری این افراد رو ضعیف کرده بود. همشون داشتن به خطا میزدن. آیا پرتاب کردن دارت به اون عکس یعنی دیگه اون عزیزتون رو دوست ندارید؟ یا اینکه ممکنه مثلا بهش آسیب برسه؟ سوال اثر سرایت هم دقیقاً همینه. کتاب میگه که خطای سرایت نشون میده که گاهی وقتا ما نمیتونیم به ارتباط احساسی خودمون با برخی از مسائل بی‌توجه باشیم. ولی نکته مهمش اینه که این به خاطر تایید دیگران نیست. شما حتی توی خلوت خودتون هم بازم دوست ندارید اون ژاکت رو بپوشید، درسته؟ و این دقیقاً نکته ماجراست. حالا این اثر سرایت میتونه ابزاری برای سوء استفاده باشه. معمولاً افراد شیاد که میخوان شما رو فریب بدن، اینجوری سرایت میدن. مثلا اینکه این دوره آموزشی من باعث میشه که دل پدر مادرتو شاد بکنی، یا اون چیزی که عشقت آرزوشو داشت براش بخری، و کلی مثالهای دیگه‌ای که خودتون بیشتر از من میدونید. باید حواسمون باشه که اگه وعده و پیشنهادی که داده میشه داشت تلاش میکرد که پیوندهای احساسی شما رو قلقلک بده، یعنی داره از اثر سرایت و حتی انحراف ارتباطی استفاده میکنه. این دو تا شماره 4 و 5 که گفتی مکمل هم دیگه هستن و میتونن شما رو توی تصمیم گیری به دام بندازن. این هم میشه مایند مپ و جنبندی این ویدیو. اگر براتون مفید بود خیلی خوشحال میشم که به دوستانتون هم بفرستید. و سپاس بیکران از اینکه از ما حمایت میکنید. زنده باد خردورزی، زنده باد فلسفه، زنده باد انسانیت.